هی ریش رو بذاره، پرونده که میره بگه ببخشش. خدا من میگم ببخشش، این قاطی که این قرار نبود این کار رو بکنه، قول داده بود به ما، اومد پیش جدمون حرم امام رضا قول داد، من شاهدم، اومد قول داد. این گناه کرد دیگه، بالاخره جوونه ها، وسوسه میکنه شیطون، ببخشش. ای بدونی چقدر امام زمان بخاطر من و تو گریه میکنه، قرار بود ما گریه کنیم، قرار بود ما گریه کنیم، چقدر او اشک میریزه برای من و تو. من دوست ندارم یه نفر کشته شدن امام زمانم برام تعریف کنه، نمیتونم، اما خوشم میاد یه نفر کشته شدن عباس رو برام تعریف کنه، ریز ریز تعریف کنه. چرا؟ چون دوست دارم شبیه اون بشم. به خاطر همین وقتی داشتن روزه باز حضرت عباس رو میخوندن، اون روحانی، اون عالم بزرگوار بلند شد داد زد گفت اینا رو کجا تعریف میکنی؟ شب خود حضرت عباس رو تو خواب دید. حضرت عباس گفت چرا جلوشو گرفتی؟ کجا بودی وقتی دست راستم انداختن؟ وقتی دست چپم انداختن؟ وقتی از اسب به زین افتادم در حالی که دست نداشتم؟ روزه باز رو خود حضرت عباس خوند. روزه باز رو میخوانیم برای کسی که برای امام زمان جان داده، تا یاد بگیریم اینجوری پاش وایسیم، دست بدیم، سر بدیم، اما حرف امام زمان زمین نیفته. امام زمان به یل سپاهش یکی از ابتدایی ترین کارا رو گفته برو انجام بده، برو آب بیار. ما بودیم آبم شد کار برم آب بیارم، بگو برم سر عمر سعد و حسین بیارم. حرف امام زمان چیه؟ یک کلمه دو حرفی، چی؟ آب. رفته بیاره، گوش کن. خیانت میکنی تو حرف امام زمان؟ میخوره آبو؟ نمیخوره که. حالا میفهمی چه اتفاقی افتاد. بعد ریخته تو مشک، داره میاد، گوش کن. دست راست رو انداختن که انداختن، چی نیفتاده هنوز زمین؟ بگی آب. حرف امام زمان آب. آقا آب مهمه؟ نه والا. چرا مهم شده؟ چون حرف امام زمان. دست راستش افتاد گفت والله قد لفظ جلاله قسم خورد، والله ان قطعتم یمینی انی احامی ابدا. دست چپ انداختن، به درک افتاد. چی نباید زمین بیفته؟ حرف امام زمان آب. ماجرا اونجا سخت میشه که آب به زمین میریزه. آب نیست عزیزم، حرف امام زمان رو زمین افتاد. شرمنده شد، من کجا بیام چی بگم؟ من یه کار بهم سپردی نتونستم انجام بدم. الله اکبر. داستان حضرت عباس اینه عزیز من. ای کاش به جای اینکه میگفتیم امام حسین یه خورده میگفتیم امام زمان سال 61 هجری، تا میفهمیدیم در میافتیم امام زمان 1434 هجری رو. سوزنمون گیر نمیکرد یه جا. یه سوال ازتون میپرسم، خدا وکیلی تو دلت فکر کن، نمیخوام جواب منو بدی بیا آره یا نه، نمیخوام بگی، فکر بکن. الان ظهور مشخصه که خدا میدونه، درسته؟ فکر کن خدا بیاد بگه بنده من بگه یه دقیقه ظهور رو بزن جلو، فقط به خاطر تو، به شرطها و شروط. شرط چیه خدا جان؟ تیکه تیکت بکنم به چون یه دقیقه، بیشترم یه دقیقه. میپذیری یا نه؟ بهش فکر کن. خب نمیخوام آره یا نه بگی، یا همین الان خیلیتون دارید بزرگواری میکنید با چشتون میگی داره. خب یه دقیقه ها. حالا بذار عکسشو بگم عزیزم، با هر گناه 10 دقیقه داره عقب میفته. با هر گناه 10 دقیقه، یه ساعت، یه روز، هر لبخندی نیست، شاید لبخند قطام باشه. داستان اینه. نفهمیدیم ماجرا چیه. میدانی چرا قرار نیست که هر بار حسین ابن علی تکرار شود؟ چرا قرار نیست علی ابن حسین، محمد ابن علی، جعفر ابن محمد، موسی ابن جعفر و الی آخر هر کدام کربلایی بیافرینند؟ داستان از این قرار است که یک حسین برای اتمام حجت کافی است برای تمام تاریخ. عزیز من، هر عاشورا میدانی چه اتفاقی میافتد؟ هر عاشورا امام زمان است که سر به نیزه می رود.
چجوری به من تو بفهمونه؟ میگه وقتی روزه عباس میخونی من اونجام. یعنی چی؟ یعنی عباس میخوام. فکر کردید داغ عاشورا همین زخما و دست بریدن و سر بریدنه؟ نه بابا، مصیبت بزرگه، مصیبت رو کامل در میابه. امام زمان امام حسین یه بار عاشورا براش تکرار شد. امام حسین یه بار عاشورا تکرار شد تا ابد بزنن تو سر و کلشون کمه. درسته؟ 1170 سال داره عاشورا براش تکرار میشه. 1170 سال داره عاشورا. هر عاشورا امام زمانی که داره شهید میشه به بنای به یعنی مفهوم ماجرا اینه. اینو دریا که خدا با ما سر لج داره. میل آقا صاحب الزمان به ظهور از ما بیشتره. این برام جا افتاده که دارم میگم. و اون روز آخر که شبش تا صبح گریه میکنه میگه امن یجیب المضطر اذا دعا و یکشف السوء، امن یجیب المضطر اذا دعا و یکشف السوء. من میخوام اداشو در بیارم، میخوام شبیه بشم، منم میخوام از این شبا برپا کنم. و خدا میگه پاشون وقت میشه. چه شود؟ چه شود؟ ما می توانیم آن مردمی باشیم که ظهور را می بینیم. همه چی جوره، به خدا قسم، همه چی جوره، یه چی وسط نیست. عباس کمه، زینب کمه.